استاد شو استادم که شیشتایم میگو تعال استاد چی گیره که تای باسکل سوارشدن خمر ما بشکه خو سرقی سرقی تو نی تو چند دفعه گفت تو این باسکل من سوار نشو کی به قیافه تو نمیخوره نه گوبر دیشت پولاد اخوانی خاله مسیون بیلن دیشت بردم خب تو نگفتم که ما با ننه کار ندارم که این باسکل من سوار نشو که این به قیافه تو نمیخوره 20 دفعه خراب و پنچر کردی گفتم خیر گپ نی بفت اختیار کردم بعدن سوار میشه این باسکله چی سوار نشو نه سوار چری میشی اونم تسخ ولا که بزنم زمین که تایر به یک رو بره شاخ به یک رو بره زینم به یک رو اماله حالا دیگه ما معطلم که این کارو بکنی ای سرخیمه با تو این که باسکله خود تو میگی کو عقل کمال به خیر خوشی بکنی تو سرخی خود تو میگی یک کو نفر دیگه با تو بگه خب میزنی به زمین میزنی باسکله تو نمیگی باور که دیگه سخت ولا کردی ماستی به زمین بزنی خود تو میگی باسکل بزن به یک زمین گپ دروغ نیه میگه هر چی ما رفتونه بعد میایه باز میره دم قال سرز میکنه خیلی خدایی خیلی قیافه تو خوش میایه ما معمار بعد میایه بازم دست به دم خونه به دم اتاق میشی کیسه میکنی یا به تر راه ما از تو بعد میایه ما میایه تو پونه من مارویم یعنی چی گفتی اصلا میگه تو چیه ما که چی گفتم تو چرا من برارتون به من میگی که ما چون عمار بعد میایه من گپ راسته که نگه هر چی ما رفتونه بعد میایه باز میره دم قال سرز میکنه ما ماریم یا پونه یه خطی تو بیا از نفر دیگه که به تو بگم میبازی به زمین بزنی خب میکنه سر خب به زمین میزنی دیگه تو ببینه که این باسکل تو سوار شی دیگه اگه ما بعرف نانه خو کردم به من پونه میگی من پونیم یا ما نه خود جمع کن به خود بخر یا برو خود تیر کن برو جاو تاکی که به بگم پونه پونه دیگه لاف کنه سیکو تو اگه میفهمی کن یک جا تو بگفتم 10 دقیقه بیشتر گفتم بشی و دیگه سوار نمیشی نه با تو بیا به خونه تا این کارو بکن با دلبر خانه خرابم کرد ما را هرچی پونه بعد میام دم قال سرز می ای شرقیه بیا بله بیا با چه کار کردم با حق تو چرا میگی ما را پونه بعد میبیایی ما به تو گفتم بابا همه میگفتی غیر از ما و تا میگی کی به شرقی بابا من میگم مار تو ماری خب ماری بی مطالیه که یعنی میگم مردم کس که خوشی نایه ما با حق تو چی بدی کردم که ما بعد تو میایی آخه رو دکنده من به تو میگم تو ماری یا پونه من انگار که پونه تو مار من بیام آدم به دم قال مار سرز کردم تو بعد میای از تو شرقی تو اصلا چی میگی؟ نه سر گپ تو معلومه نه آخر گپ تو ما همه قلوجه میکنی گپ مفت میزنی تو واضی ویدا گپ خوب با ما بگو من به تو میگم مار هرچی پونه بعد میای دم قال سرز میکنه ما به تو گفتم نه خدایی با ما از تو خیلی خوش میمیه من از تو خیلی خوش میایه خود کیکو بدای برو تارتو کلیو تو نگاه کن وقت جوزیه ما یه بعدیه بیا مردی بیا مردی بیا به چی تو مردی بیا تو هنه مرد اینجا بخوا خوبه تو مردی بیا تو مردی بیا آخش ما هرچی پونه بعد میای ما هرچی بعد میای تو پونه ای تو چی؟ ما ماریم تو ماردوزمایی تو پونه میای به دم قال سرز میکنی برو تو ماردوزمایی ماری تو چطور ماری؟ که جیره تو را اثر خوب بالا میکنه میزنم تاجی آره خیلی از تو خوش میمیه من خوش میمیام آدم به خدا از تو به دور باشه از 77 بالا به دوره من از تو به دور باشم از 82 بالا دورم برو گپ مفت ندن هرچی بگی پوچه ما را هرچی بعد میای دم قال سرز میکنه اون گرم شد اتاقول همیشه به سرا بودیم کنی پیاده میاییم با
بابا علی کوچه همین ای برم شورا تکدم ای برم خار مجبورم ترسون بگم باسکل ماما شاگل نمی که متوقف شده می چکار کنی شما با آدم قدیم میفهمی سعی بکو ماما شاگل ماما شاگل دست به چی شما گیلک داره بعد ما با همون نمودو بابا ما با می گیلک چیزو وقت داره فروخته که بابا میگه من از تو بعد نمیایه آخی البته جنجالی گپی بریو بزدی چی بریو نگفت خود برای چی شده بگرفتی البته لالا بابا پیشی تیر شده بابا میگه تو ما را پینه بعدی می پینه دم گلشد میکنه بابا گیلک چکار کنه چی قول مقال داره کجیر با یاله نیریلا تیر میشد و مرا گیلک تیر شد و من پیش برسیده میگه ما را پینه بعدی پینه دم گلشد میکنه ساده شوخی بگو چی میگم خیر باشه اما من که پیش تیر شدم با من همین تا گپی بزد من تیر شدم راه خود بگیرتم براتم اگر خودی از وقت نکنی بیشتر خود با خدا یعنی چوبا مخ در خود کجی جان آخه آدم یک چیزی شاید به خود گفته باشه بابا بفهمونیم او با خورده میفهمه به کارا نمیفهمه بیا خیره با قصیت دیگه بیا شاگل به چی خوب نکو کجی جان من میبینم با خدا به چی خود نفهمونیم یه هرچی دیدیم هرچیش به خود خوبه کجی جان من رمضولانی چه شما ترفتری نکمی طرفتر نمیکنم این ساده بیخی گفتم ما رفت به من بگه همینه داره من نصیحت میکنم میفهمم یاری همی کجیر خور همی تا مهم نمیدونه خیلی مهمی برو دیگه بچه نادونه برو کمیزنم به تاگیش تو خیره شما رمضان خودی سر به سر نه برو کجیر برو لالا جرتو به کمر تو به اختیار کجی جان ما را ما ایر به یک چپاتی میزنم نه شما سر به سر از این نقض داره ببخش برو نفهمیدم سر به سر از این کجی جان ایلا کده که بابا جان گفتی بود خلاص شد چکار کنم همی گوی مطبق شدم گو شما برادر سه کنیم از پاهاینه یا دهنینه پایینه از بغل پایین اگه پاهاینه رمضان جان این بلگاه بیده میبینی این بلگاه بیده خود همین شاخکا خوردی که نازوکه جستکا اینا رو بگیر چیز کنم به تحت خوب بجوشون اینا رو بگیر بهم هر جا که گو پای هر پای دستاینه یا پاینه بسته کن 3-4 روز باشه خوب میشه علاج همینه دیگه چیزی اونا همین بلگاه بیده میجوشونی به تحت دیگ او داشته باشه بیاو که اونا میسوزه انا خب میجوشونی انا بعد از همین طلفتای خودم دستمالی هم ترک خودم اوای به همون پای بسته کن خوب میشه یا موکیتی یا نمادی اونا برو همونا ترک و بسته کن قرار کرده که پای به زمین دیگه نخوره که باز خچت میشه صحیح خوبه مامازو خیر بینی مامازو خوش آمدین وقتم باید بگرفتم من 1000 کار داشتم مامان روز سلام علیکم وندن آباشی جانجور خیلیت مامان روز جانجورت یار هستیم شته هستیم جانجوره چیگه پای بله داریم با سر رو داریم اون برو ایتامیات داریم یعنی شک چی رقمه؟ یعنی شک گیلا پشت نخون خوب مامان روز یعنی با پشت یعنی شیر مادر تو گیلا این دیگه کجا گرفتی این کارو یا خونه پیشون سراخ مامان روز یک گپی با شما میگم امیر بگین که چرا من مردم یک سره میزنم که جیر آمود امر سلت کب نیلیلا رو بدیدیم اون سر خب بالا کدام بزدم با تحجیل که مثل مرغ بری که بگم کجیر تو سلت کرد بمی یک قطع کتا خوب نورالله که نام خدا تنی فقط شطور تو با او از سر خب بالا کدام تحجیل زدی ما بزو گفتم میفهمی چیه؟ ما گفتم ما را هرچی اپونه بعد میره دم غال سز میکنه بعدی آمد همین گپ کی بود تو گفته؟ کی؟ همین گپ کی بود یاد داد؟ یاد؟ ما یاد ندادم سکو عباس برار من صبح با ما گفته که ما را هرچی اپونه بعد میره به دم غال سز میکنه
عمر ماری تیار کمش میاد پول نه من برفتم تا بگفتم من تا خود اختلاط میکردم بعد اینا بیا من عمر بزدم نگو گیلا میفهمی این مطالعه قدیمه میگم مور کپونه بعد میبرم دم قول استاد انا فرد مثال ما تو ما از تو بعد میبرم ما شما بعد صبر کن ما شما از تو بعد میبرم ما از تو بعد نمیایه تو صبر کن ما با تو بگم با تو گپ زد تو صبر کن که ما با تو بگم البته دیونه شدی البته دیونه شدی اینه با قرآن تو با تو یک بیل نازن که خودت کیف کنی با خدا مت یک بیل نه چره او وقتی که ما با تو مطالعه بگم با تو گپ زد خب بگم فرض مثال از تو بعد نمیایه از من چرا فرض مثال من هر جا میرم به جلو میخوری انا میگم کنه سکمور اما کنه بعد میبره دم قول استاد میگم اینه شما که از من بعد نمیایه آفرین من هر جا که میرم به جلو شما میخورم